امروز میخوایم با همدیگه سالاد درست کنیم. داستان گیاهخواری من از کجا شروع شده؟ خوب، عالی، آفرین. داستان گیاهخواری من از روزی شروع شد که آخرین آفرودم و با پدر سامو دورسا رفتم، تقریبا 8 سال پیش، یه کوچولو بیشتر. و بعد از اینکه همه کباب خوردن و اینا و من اون روز نخوردم، اومدیم تو ماشین نشستیم و من برگشتم و بهش گفتم که اگه من گیاهخوار بشم چی میشه؟ و برخلاف فکرم که فکر میکردم خیلی باید بجنگم، الان درگیر میشیم، خیلی راحت بهم گفت هیچی، هر طور که دوست داری. برای اولین بار و این خیلی برای من هیجان انگیز بود و بعدها هم فکر میکردن که اوکی یک حالتی از تجربه است و تموم میشه. حتی بابام بهم گفتش که اگر که تو 1 سال تونستی گیاهخوار باشی اون موقع گیاهخواری. خب یعنی اون روز به خاطر اینکه گیاهخوار باشی نخوردی گوشت رو؟ آره، یعنی اون لحظه که کبابو آوردن واقعا به این نتیجه رسیدم که دیگه نمیتونم و همه خوردن و من فقط سالاد خوردم و به خودم گفتم من دیگه نمیتونم. راستش وقتی این جمله رو گفت یکم خودم هم تردید کردم که آیا میتونم یا نه، ولی چون خیلی دلم میخواست گفتم مهم نیست، نهایتا اینه که نمیتونم ادامه بدم، هیچ اتفاقی نمیفته. و بعد شروع کردم به اینکه از توی غذاها کوچولو کوچولو خوردن بدون اینکه مرغ یا گوشتشو بخورم، چون هنوز خانواده آماده نبود، هنوز باورشون نشده بود که من گیاهخوارم و خودمم نمیدونستم که چطوری میخوام پیش برم. تقریبا 1 سال گذشت به همین منوال که من توی خورشتا مرغ و گوشتشو نمیخوردم و فقط خورشت رو برمی داشتم. بعد کم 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 رفتم روی خط این که کلن هر گونه مرغ یا گوشتی توی غذا باشه دیگه لب نزنم و غذای خودم رو داشته باشم. و فکر میکردم مسیرم خیلی سخت‌تر میشه چون همه مخالفت میکنن، همه مسخره میکنن، اما اینطوری نبود. حتی مامانم کم کم غذای گیاهخواری یاد گرفت و البته که توی رشت شما کلی غذای شمالی دارین که مال گیاهخواراست، ترشه تره، باقالی قاتق، عدس پلو با سویا، لوبیا پلو با سویا، ماکارونی با سویا. مامی بیا. بعد دیگه جونم بهتون بگه میرزا قاسمی، کشک بادمجون، دیگه خیلی غذا هست، حتی مثلا فسنجون، چیزم هست، شیش انداز که در واقع همون فسنجونه که توش بادمجون داره که میتونن گیاهخوارا استفاده کنن. خیلی تو این قضیه اذیت نشدم، اما رفتیم به بخش بعدیش که رفتن به خونه آدمای دیگه بود. اولش خیلی متعجب بودن، همش میگفتن که اوکی ولش کن، حالا دیگه باشه مثلا گیاهخواری اوکی حالا امروز رو ولش کن. و بعد دیدن نه خیلی جدیه. من توی مهمونی ها البته که کسی رو اذیت نمی‌کردم، اینطوری هم نبودم که بگم شما چرا می‌خورید و شروع کردم به این که مرسی من آخه گیاهخوارم، همین سالاد اوکیه، همین مثلا غذای برنج خالی اوکیه. و اینطوری شد که بعد از گذشته مثلا 2 سال دیگه وقتی یه جای دعوت بودم برای من یه غذای مخصوص درست می‌کردم. یادمه که پسر خالم حتی برگشت به من گفتش که داشتن کباب میخوردن، به من گفتش که ببین من به هیچکی نمیگم، یه سیخ کباب بخور به هیچکی نمیگم. بعد داداشم بهش گفتش که من نمیدونم شما چرا اینقدر اصرار میکنید، اصلا هوس نمیکنه، این سبک و این مدل رو دوست داره. و خب این چیزی بود که من انتخاب کرده بودم و هر روز بیشتر و مشتاق‌تر میشدم برای اینکه این سبک زندگی کردم برام جالب بود. در کنار این چرا من گیاهخوار شدم اصلا؟ چون هم حامی محیط زیست بودم هم حامی حیوانات. خیلیا به خاطر رژیم این کارو میکنن و اگر به خاطر رژیم این کارو میکنی
بهت توصیه میکنم که همین الان فراموشش کنی، چون نه تنها که لاغر نمیشی، چاق‌ترم میشی. اکثر آدم هایی که به خاطر رژیم این سبک زندگی رو انتخاب میکنن خودشونو به کربوهیدرات میبندن. سیب زمینی، خب خیلی چیزها رو دیگه نمیتونن بخورن دیگه، سیب زمینی و خیلی چیزهای دیگه و چاق‌تر میشن. بنابراین اگر که به خاطر تفکرش نمیری سمت گیاهخواری، بی خیالش شو، چون خیلی چاق‌تر میشی. از من میپرسن که تو رستوران میری اذیت نمیشی؟ با خانواده میری بوی کباب بهت میخوره؟ نه. من حتی یادمه وقتی سماد ارسا باردار هم بودم کلا این مدلی نبودم که هوس کنم و در آخرم هیچ وقت نفهمیدم این ویاره چیه که همه انان از کف میدن و نمیتونن تحمل کنن. نه اینطوری نبودم، هوس نمیکردم با اینکه دوقلو باردار بودم و بعد از اینکه گیاهخوار شدم الان دیگه وارد 8 سال دیگه تموم شد. دیگه 8 سال تموم شد و الان من میبینم که هیچ وقت هوس نمیکنم. تا حلیم عوض کردم و یه بارم رفتیم حلیم فروشی. اینم داستانش اینجوریه که رفتیم حلیم بگیریم، به آقای گفتیم که آقا شما که دارین حلیم درست میکنین توش گوشت نریز، ولی ما پولش رو با شما حساب میکنیم. بعد بچه‌ها رفتن بهش گفتن که آقا این دوست ما گیاهخواره، اگه واقعا گوشت نمیریزی اوکیه برای ما مثلا به کسی هم نمیگم. آقای گفت نه خانم این چه حرفیه، من گوشت میریزم. تو گلسار بود. و بعد برای من یه حلیم بدون گوشت درست کرد. بد نبود، اوکی بود. هوس حلیم کردم با اینکه خیلی حلیم دوست نداشتم. فیوریتم قبل از گیاهخواری چی بود؟ کله پاچه. خیلی آدم مهربون تری شدم. اگه میخوای گیاهخوارم بشی، اگه میخوای گیاهخوار بشی حتما باید بری پیش دکتر و گروه خونی تو چک کنی. برای گروه خونی او اصلا خوب نیست. اصلا چون من میتونم برم بکنم. بله گروه خونی او حتما باید گوشت بخوره و متاسفانه دچار مشکل میشه. شما میتونی کمش کنی یا متعادلش کنی اگر که دوست داری و یا در کنارش به عنوان یه حامی کارهای دیگه انجام بدی. مثلا با اینکه من حامی محیط زیستم، حامی حیواناتم، ولی به حیوانات غذا نمیدم چون موافقش نیستم و میگم شما این پروسه رو داری به هم میریزی. که هر کسی یه عقیده‌ای داره، شما میتونی این عقیده رو نداشته باشی. حالا چی میریزیم توی سالاد؟ خیلی از من میپرسین. هر چی که دوست داری میریزی، هر چی دوست نداری نمیریزی. به خدا راست بگم، هر کی از من میپرسه همینو میگم. فکر میکنه من نمیخوام مثلا بهش بگم، در صورتی که من واقعا همینطوریه. هر میوه‌ای که دوست داری میریزی، هر میوه‌ای که دوست نداری نمیریزی. از وقتی گیاهخوار شدی احساس نمی‌کنی مثلا انرژی بدنت کمتر شده چون گوشت نمیخوری یا مثلا بدنت ضعیف‌تر شده؟ نه چند بارم شده الان رفتم آزمایش. حتی یادمه که وقتی چیز اومده بود، کرونا اومده بود، خواهرم میگفتش که این میمیره چون این هیچ ویتامینی تو بدنش نیست و این البته فکر خودشون بود چون من چند بار رفتم آزمایش و هیچ چیز مشکلی نداشتم، همیشه اوکی بود. و در نهایت که کل خانواده من خیلی کرونا سختی گرفتم و من اصلا نگرفتم. آره برای اینکه خب البته که این قضیه کرونا فقط تغذیه و اینا نیست، منتاله. بله و من از روز اول باورم این بود که من نمیگیرم و خب بدنم هم چیز کم نداشت که بگیرم، مشکلی نبود که بخواد بگیره. ولی در کل اگر خواستین که گیاهخوار بشین، هم گروه خونیتون رو باید چک کنین، همین که هر چند وقت یک بار حالا یه آزمایشی بدین، به تغذیه‌تون دقت کنین. یه خاطره عجیبی که دارم اینه که همین 2 سال پیش اتفاق افتاد. رفتم خونه مامان امینا و فسنجون درست کرده بود. مامانم قبل از اینکه مرغو بندازه تو فسنجون همیشه یه تیکه برای من جدا میذاشت که اتفاقا هم خیلی فسنجون خوشمزه‌ای نمیشد چون یه حالت انگار گردو و آب داری میخوری. من سخت نمیگرفتم، میخوردم در نهایت. گذاشته بود روی ظرف دردار و آورد روی میز گذاشت و من وقتی اولین قاشق رو انداختم دهنم
احساس کردم مرغ خوردم، یه مرغ کامل. بعد بهش گفتم مامان تو این مرغ ریختی؟ بعد مامان من چون آدمیه که نمیخواد هیچ وقت دروغ بگه، سرشو از روی ظرفش بالا نمیاد، هی میگفت چی گی؟ من گفتم مامان من بهت اعتماد کردم. بعد گفت نه جان تو فقط ایته یه لحظه، حتی تبدم میاد اصلا میاد نبود، حتی تبدم اوسدم تره اوسدم. گفتم به حال اون مرغ رفت اونجا دیگه. حالا در نهایت که من نخوردم و توف کردم و اونجا فکر کردم که چقدر عجیب که من اینقدر حس قوی دارم به این قضیه و اصلا نمیتونم دیگه بخورم و تا مدت ها هم غذاشو نمیخوردم. میگفتم تو اعتماد منو از چیز کردی، سلب کردی و میگفت جان تو من گفتن دارم تره یه لحظه من تره گفتن دارم من یعنی تره دروغیم. خلاصه که این خاطره بود که آره با مامانم داشتم. الانم یه سری سویاها هست که مثل گوشته، قشنگ اندازه گوشت بزرگ و خیلی خوب که حتی مثلا تو قرمه و اینا میسازن نمیتونی تشخیص بدی اگه خیلی حساس نباشی. و الان اینجوری شده که درست میکنه برای من و کل خانواده میخورن و همین من میگم آقا این برای منه. آره بابام خب خیلی دوست داره، اصلا کلا خیلی گوشت و اینا اوکی نیست، دوست داره مثلا اوکی خیلی، ولی نمیدونم چرا گیاهخوار نمیشه و بقیه هم آره میخورن خیلی اوکیه. مامانم غذاهای خیلی جدید و اوکی یاد گرفته، کلی کوکوهای متفاوت نمیدونم میره تو اینستاگرام اینا نگاه میکنه برام درست میکنه که خیلی خوشمزن، با نخود، با لوبیا، با عدس، دستپختش خیلی بهتر. بفهمم جایگزین گوشت چه چیزی؟ سویا، بعد دیگه چیز کلم بروکلی، پنیر چیز از این پنیر تیکه‌ای های چیز، یعنی اینا پروتئین و آهن داره؟ آره خیلی خوبه. ببین یه چیزی هم که میخوام بگم اینه که حتی تویی که گیاهخوار نیستی و گوشتخواری هم یه سری ویتامینات کمه دیگه. و من الان که مثلا تو این سالها اومدم هی چیز کردم آزمایش دادم مثلا مشکلی نداشتم، یعنی ویتامینی پایین نبوده. ویتامین دیه که برای همه پایینه، یعنی اون موقع هم که گیاهخوار نبودم آره فقط ب هست که میگن، من شنیدم، ولی من توی آزمایشاتم چیز پایین ندیدم. حالا مثلا میگم یه سری چیزها هستش که خیلی خوبه، گیاهایی که ما میتونیم بخوریم و همه اینا داره. لوبیا چی؟ عروسی گنده ها اینو میگی؟ قرمزن. نه نخوردی؟ شاید هم خوردم نمیدونم. میگن که جایگزین گوشته لوبیا عروسی. ببین خیلی جایگزین داریم و من اینو میخواستم بگم که نشد اگه غذا میخوری حالت خوبه، شادی، ورزش میکنی و معذرت میخوام دستشویی هم میری هیچ مشکلی نداری، اینقدر به خودت سخت نگیر. چون هی میپرسن اینو و من به نظرم وقتی که تو داری روند عادی زندگی تو هیچ مشکلی ایجاد نشده برات، چرا اینقدر به خودت سخت میگیری؟ اوکیه. هزینه؟ من خیلی تورش همه چی داره دیگه، مثلا سالاد منظورته؟ سالاد مثلا همین که شما هم خب میخورین، نه هزینه‌ای به نظر من نه اونقدر فرقی نمیکنه. بعد الان دیگه خیلی از رستوران ها هستن که غذاهای گیاهی دارن و این خیلی خوبه که همه ها میشدن. این آخرین ویدیو من هست. آخرین ویدیو تو بگو میخوام بکشمت. آخرین سالادی که براتون درست میکنم. امیدوارم که اگه گیاهخوار شدی خوشتون بیاد. خداحافظ. حرف آخرتو بزن. گیاهخوار شید. خب باشه خداحافظ. امیدوارم برید بهشت. خداحافظ. اگه سوالی داری که به تجربه‌ای که این چند سال کسب کردم میتونم جواب بدم، اوکی ازم بپرس. اما اگر سوال تخصصی داری حتما باید با پزشک متخصص تغذیه در میون بذاری. این هم از سالاد خوشمزه ماه‌سوپک.